سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. سیستم چوکات نامین 2 منزله داریم که بار منتشره و قوی افقی بالایش عمل کرده که را میخوایم که ما انالایز کنیم که شما میتونید یا از طریق بلانک استفاده کنید یا از طریق گریدینگ استفاده کنید یا شما میتونید که از 2D فریم استفاده کنید. میشه که ما بخاطر این سوال میشه که از 2D فریم استفاده کنیم چون نظر به شکلی که ما داریم مطابقت با تمپلیت سافر ثبت میکنه که میشه که ما بالای 2D فریم کلیک کنیم. وقتی که بالای 2D فریم کلیک کردیم شما براتون میگه که نمبر اف استوریز تعداد منازل. نظر به سوال ما تعداد منازل 2 است. نمبر اف بیز تعداد وایه ها چند است. نظر به سوال ما 3 وایه داریم پس این باش میگیم که 3. استوری هایت هر منزل ارتفاعش چقدر است. نظر به سوال ما منزل اول ما 3.5 متر است و منزل دوم ما 3 متر است و بیویت که از عرض هر وایه ما چقدر است که وایه اول ما 6.35 است، وایه دوم ما 5.35 است و وایه آخر ما هم 6.35 است که چون متفاوت شما میتونید یوز کاستم گرید اسپیسینگ اند لوکیتر چک کنین باش بگین که ادیت گرید اسپیسینگ کلیک کنین. دیگه قسمت وایه اول ما که در x دایرکشن است 6.35 انتخاب کنین. وایه واسطی ما که است 5.35 است. وایه آخری ما که است 6.35 این هم است و در وای دایرکشن نداریم چون سیستم دو بودی است و با عین ترتیب در زید دایرکشن که است منزل اول ما که است 3.5 متر است و منزل دوم ما که است 3 متر است. این انتخاب میکنید بعدا برش میگین که اوکی و بعدا هم برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتین شکل 3D را آف میکنین، شکل 2D را میمانید، رابر بند زوم انتخاب میکنین. این مقصاهایی که مربوط سیستم ما است این را تحت یک ویندو انتخاب میکنین. این برای ما زوم این میشه. نظر به سوال ما تمام اتکای کس اتکای سخت است. از 4 اتکا را سلکشن میگیریم. دیگه قسمت در اساین میگیم، اساین در جوین، در جوین در رسترین من بالای فیکس سپورت انتخاب میکنیم و بعدا باش میگیم که اوکی. نظر به شکل هندسی که ما داشتیم شکل ما ترتیب شد. وضع ذاتی سیستم ما برش 0 میگیریم. دیگه قسمت در دیفاین من، در دیفاین در لود پترن برش سلف ویت مولتیپلایر 0 میگیریم. مودیفای و اوکی میگیم. بعدا شکل هندسی سیستم ما ترتیب شد. از این به بعد شما لودینگ برش معرفی میکنید. بالای بار منتشره در منزل آخری ما که است بالای بیم ما لودی که ساین شده 4.5 تن فورس دیگه قسمت است، 4.5 تن فورس دیگه قسمت است. هردیش سلکشن میگیریم. در اساین در فریم، در دیستریبیوتد اینجا برش گلوبال انتخاب میکنین، گراویتی را انتخاب میکنین و بعدا برش یونیفرم برش میگیرین که 4.5 تن فورس بر متر و بعدا برش میگین که اپلای و اوکی. بعد از این شما بار منتشر در قسمت وسط که است ما 4 تا فورس بر متر داریم سلکشن میگیریم. اساین فریم دیستریبیوتد دیگه قسمت برش میگیم که 4 تا فورس دیگه چیزایش مشخص است. اپلای و اوکی. با عین ترتیب در منزل اول که است در دو وایه انجامی ما که است هردوش سلکشن میگیریم. 5.5 تن فورس است. اساین فریم دیستریبیوتد دیگه قسمت برش میگیم که 5.5 تن فورس اپلای میگین و اوکی میگین. با عین ترتیب در وایه وسطی ما 5 تن فورس بر متر سلکشن میگیرین. اساین فریم دیستریبیوتد و بعدا هم میره برش میگین که 5 و بعدا برش میگین که اپلای و اوکی. لودینگ عمودی که بار منتشره بود برش معرفی کنیم. دو قوه افقی هم ما داریم در قسمت انجام است. نظر به سوال دیگه قسمت ما یک پوینت لود داریم. یک قسمت سلکشن میگیریم. اساین شما میتونید که از طریق جوین لود یا از طریق فریم لود در پوینت انتخاب بده شماست. میشه که در سال ما از فریم لود استفاده کنیم. دیگه قسمت ریپلیس بکنین از ریلیتیو به اساس فیصدی به اساس ابسولوت دیستنس این انتخاب میکنین. دیگه قسمت گلوبال انتخاب میکنین. گراویتی رو نمیگیریم چون قوی افقی است. در x دایرکشن انتخاب میکنین و جهت از این دیگه قسمت ابسولوت دیستنس شروع میله اینجاست و ختم میله این قسمت است. پس در فاصله 3 متری شما لود را که معرفی میکنین برش دیگه قسمت برش است 12 تن فورس این انتخاب میکنین و بعدا برش میگین که اپلای و اوکی. با عین ترتیب در منزل اول در جوینتش دیگه قسمت شما 8 تن فورس این شما سلکشن میگیرین. شما در اساینمنت فریم پوینت دیگه قسمت در فاصله 3.5 شما مقدار لود که عمل کرده 8 تن فورس این انتخاب میکنین. اپلای و اوکی.
حالا اگه شما خواسته باشین که بار منتشر و پوینت لود همزمان مطالعه کنین یا ببینین، شما میشه که دیسپلی بین شو element load assign frame و یا باش میگین که yes و دی قسمت براتون باکس می باش میگین که اپلای و اوکی. هم بار منتشر هم قوی افقی بالای سیستمتون اساین شده. حال شما مستوی سیستم انتخاب میکنین مثل سوال قبلی واری انالایز من ست انالیسیس اپشن اگزیت پلین انتخاب میکنین اوکی. انالایز شما میتونین که مدل الایو انتخاب کنین. در مدل الایو قسمت میشه باش بگین که indeterminate frame analysis این انتخاب میکنین و یک نام ایره سیو میکنین. وقتی که سیو کنین این ساحه ایره براتون خود سافیر براتون اون پروسس تحلیل پیش میبره و این براتون شکل دیاگرام قوی داخلی که بندینگ مومنت براتون نشان میده. میتونین که شما عکس العملش چی کنین جوینتس در جوینت باش بگین که اپلای عکس العمل رو براتون نشان میده. یا خواسته باشین که دیاگرام قوی ارزی رو براتون نشان میده شیر تو تو، خواسته باشین که مومنت براتون نشان میده مومنت تیره و بعد باش میگین که اپلای و اوکی. اگر شما خواسته باشین که فیل براتون نشان بده فیل دیاگرام اپلای و اوکی. و اگر شما خواسته باشین که فرض مثال اگر سوال شما داشته باشین که فرض مثال گادرایتان مومنت اینرشیاش دو چند است یعنی دو آی است، پس شما میتونید که ایرا هم برش معرفی کنید. میشه که برش بگین که د فریم بین فریم کیبل تندن بین دی قسمت برش بگین که فریم مومنتریتی شو ولیو بگین اپلای و اوکی. بعد شما میشه که دی قسمت چون مدل الایو آن است تمام گادرایتان از سلکشن بگیرید. وقتی که سلکشن گرفتین شما میشه که د اساین بین د اساین د فریم property modifier انتخاب کنین. د moment of inertia about 3 axis شما برش بگین که مثلا دو یعنی moment of inertia شو دو چند بگیرین این اپلای بگین و اوکی. با مجرد که شما اپلای میگین دیاگرامای بندینگ مومنتان تفاوت یعنی دی قسمت دی سوال فعلا moment of inertia بیمتان دو آی شد و از کالمایتان یک آی است. یا فرض مثال اگر شما خواسته باشین که کالمایتان هم دو آی باشه و قسمت بیمتان یک آی باشه، پس شما میشه که یا سلکشن بگیرید. وقتی که سلکشن گرفتین شما پس د اساین بین فریم پراپرتی مودیفایر دی قسمت رو باش بگین که یک اپلای اوکی. پس در حالت اولیمه پس میشه شما پس کالمایتان سلکشن بگیرید. سلکشن گرفته پس د انالایز بین فریم پراپرتی مودیفایر و برش about 3 axis مومنت اف اینرشیا رو برش دو بگیرین و اپلای برش بگیرین و اوکی. حال براتون نظر به دو چند مومنت اف اینرشیا، نظر به کالما و نظر به گادرای یک آی و نظر به کالمای دو آی براتون ایره براتون انالایز که به این ترتیب شما سیستمای نامعین چوکاتا را یک منزل باشه یا دو منزل یا سه منزل یا به هر اندازه که شما ضرورت داشته باشین براتون انالایز میکنه. یا خواسته باشین که با مومنت اف اینرشیا متفاوت